مفتشان وزارت کارهای داخلی تاجیکستان پرونده 10 ساکن جماعتی از گلام ونج را که نیمه مهمه بازداشت شده بودند تفتیش میکنند. اکثر آنها در همکاری با گروه ممنوع انصارالله گمانبر میشوند. همکاران هم جزئیات بازداشت ها در ونج را پیدا کردند که حالا برای خلاصه کردن یافته ها مومین احمدی را در استودیو داریم. سلام مومین. خب آیا بازداشت شده ها کیها هستند و به چی گمانبر میشوند؟ سلام شهلا، سلام بینندگان عزیز. شهلا، طور معلوم شد اکثر بازداشت شده ها از دهه جمک و اندربکی از گلام و خویش تبار همدیگر هستند. مقامات قضیه را به طور رسمی شرح نمیدهند. به گفته همصحبتان رادیو آزادی 25 بازداشت شده به عضویت در سازمان ممنوع انصارالله متهم هستند. انصارالله یک گروه تندرو در افغانستان است که اکثر پیروانش زادگان تاجیکستان هستند. با گفته منابع رادیو آزادی بازداشت شده ها همچنین به تشکیل و عضویت در سازمان جنایی، دعوت تغییر ساخت کنستیتوسیونی، تشکیل سازمان افراطگرایی و خبر ندادن از جنایت گمانزد می شوند. ما نامی 20 نفر بازداشت شده را به دست آورده. مثال تنها از عائله خوجایف ها ساکنان جماعتی از گلام 7 کس بازداشت شده است. شکر محمد خوجایف پدر خانواده با آن ایبدار می شود که از رفتار فرزندان و کلینش به مقامات خبر نداده است. 3 پسر او اصلح دین، مصلح دین و سهراب خوجایف ها با عضویت در سازمان ممنوع انصارالله ایبدار هستند. همسری اصلح دین، پاچا خانم که گویا چند جنایتکار از افغانستان که در منزلشون پنهان بودند با آنها خوراک داده است. مومین، نزدیکان بازداشت شده ها به اتهام اعلام کرده مقامات چی نظر دارند؟ ببینید شهلا، همدهگان و نزدیکان این عائله در صحبت با رادیو آزادی از ابراز نظر درباره عیبنامه ها خودداری کردند. مفتشان در پرونده نوشتند که بعضی از بازداشت شده ها با رهبر انصارالله بیعت کردند. بیعت یک نوعی سوگند وفاداری است که حالا بیشتر در میان پیروان سازمان های تندرو مذهبی معمول است. خودی از گلام جماعت در ناحیه ونج ولایت مختار کوهستان بدخشان است که در مرز با افغانستان جایگیر است. مقامات پیشتر گفته بودند که 10 ساکن این جماعت به گروه های تندرو در خارج از کشور پیوستند. ساکنانی از گلام میگویند که منطقه دور افتاده بوده، اکثر ساکنانش کار و زندگی خوب ندارند و یگانه راه برون رفت از مشکل بهتر کردن شرایط زندگی این مردم است. تشکر مومین. بینندگان عزیز، تفصیلات بیشتر بازداشت ها در جماعت از گلام را در سامانه رادیو آزادی می توانید بخوانید.